در برابر حرارت و در برابر ضربه باید مقاومت بالایی داشت. به نام خدای مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما مهندسین عزیزم. امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون عالی باشه. من مهدی سلطانی هستم و تو این آموزش قراره با یک تجهیز با وفا، یعنی میخوایم با وفادارترین تجهیز صنعت برق یعنی فیوز آشنا بشیم. یه تجهیز رفقا خیلی ساده هست، ولی صبر کنید تا ببینید چطوری همین تجهیز ساده و کوچیک میتونه کل مدار ما رو نجات بده. من اینجا یک فیوز حالا کاردی رو آوردم، انواع مختلفی داره که حالا به موقع همه رو یکی یکی بهتون توضیح میدیم، ولی کارکرد و عملکرد همه اینا مشابه همه، خیلی تفاوت آنچنانی نداره که سر هر کدوم از ویدیوها ما میایم و حالا تفاوت‌ها رو یک اشاره بهشون میکنیم. یک فیوز کاردی ما آوردیم اینجا که دقیقاً اگر نگاه کنید شماتیکش هم کشیدیم برای که اجزا داخلیش هم بتونیم نشون بدیم. این شماتیک دقیقاً همین فیوزه، اگر دقت کنید دقیقاً همینو رو برگ ما کشیدیم. و حالا سعی میکنم بیشتر از روی شماتیک توضیح بدم. هر جام نیاز شد این فیوز بزرگوار رو با وفا رو میاریم و وارد بحث میکنیم. من ابتدای صحبتم گفتم که وفادارترین. شاید بپرسی خب وفاداری یعنی چی؟ ببینید رفقا، از دید منی که توی صنعت برقم تجهیزی وفاداره که میاد و خودش رو فدا میکنه تا مدار و تجهیزات دیگه آسیب نبینن. یعنی شما فرض کنید این یک فیوز، این خودکار دیگه یک مداره. این فیوز بزرگوار و عزیز میاد میره تو دل این مدار و به صورت سری قرار میگیره و نمیذاره که آسیبی به این مدار و تجهیزاتش برسه. اینجاست که بهش میگیم قهرمان وفادار صنعت. اینجاست که بهش اینو میگیم. حالا بریم ببینیم فیوز دقیقاً از چی ساخته شده. این فیوز بزرگوار دقیقاً از چه قطعاتی ساخته شده. اولین چیزی که خیلی مهمه و به دید میاد این بدنه هست. بهش بادی هم گفته میشه که همه اجزای فیوز میاد و داخل و روی این بدنه قرار میگیره. این بدنه ما باید محکم باشه، در برابر حرارت و در برابر ضربه باید مقاومت بالایی داشته باشه، مثل همین فیوز بزرگوار. یک سیم ذوب شونده داخل این بدنه هست که حالا اینجا توی شماتیک من نشونش دادم. این خط یک سیم ذوب شونده هست که بهش فیوزینگ المنت هم گفته میشه، فیوز المنت گفته میشه، سیب ذوب شونده گفته میشه، المان فلزی فیوز گفته میشه، اسمای مختلفی داره. ولی قلب اصلی فیوزه، واقعا قلب اصلی فیوزه، یعنی جون فیوز به همین و جون مدار کلا به این سیم ذوب شونده بستگی داره. یه سیم مخصوص که قطرش بر اساس آمپر طراحی میشه. وقتی جریان بیش از حدی از این پایه انتقال پیدا میکنه به سمت این پایه یا توی مدار جاری میشه، این سیم بزرگوار داغ میشه، ذوب میشه و مدار ما رو اصطلاحاً نجات میده، مدار ما رو قطع میکنه. علاوه بر این سیم ذوب شونده و بدنه، ما 2 تا درپوش داریم که حالا قسمت‌های مشکی پررنگ مشخص شده. این 2 تا درپوش ترمینال هم بهشون میگن، اند کپ هم بهشون میگن. این 2 تا درپوش اینجا مشخصه، این قسمت فلزی و این قسمت فلزی. بین درپوش هم گفته میشه. حالا کار این درپوشه چیه؟ این 2 تا درپوش میاد و اصطلاحاً سر و ته بدنه ما قرار میگیره. یعنی اگر این بدنه باشه سر و ته بدنه ما قرار گرفته، سر و ته بدنه ما قرار گرفته، میاد و سر و ته بدنه ما قرار میگیره
وظیفه‌ش اینه که سیب ذوب‌شونده رو نگه می‌داره و باعث میشه فیوز راحت بتونه توی پای فیوز خودش قرار بگیره. باعث میشه که این فیوز بزرگوار خیلی راحت بتونه به صورت سری در مدار قرار بگیره. علاوه بر این درپوشا، علاوه بر این بدنه و این سیم ذوب‌شونده، یه سری حالا موادی ما داریم که اطراف این سیم ذوب‌شونده هست. حالا تو ویدیویی که میخوام این فیوز رو توضیح بدم، فیوز کاردی رو، این فیوز رو باز میکنیم و اون مواد رو هم نشون میدیم. یک سری مواد اطراف این سیم ذوب‌شونده هست که خیلی جذابه. این مواد غیر قابل احتراقه. وقتی این سیم من ذوب میشه، وقتی این سیم ذوب‌شونده ذوب میشه، این مواد باعث میشه که جرقه نداشته باشیم، دود نداشته باشیم، آتیش نداشته باشیم، یا به اصطلاح به این مواد میگن مواد خفه کننده قوس الکتریک. رفقا کل اجزاء یک فیوز همینی بود که بهتون گفتم و چیزی فراتر از این دیگه نداریم. کارکرد نهایی این فیوز هم به این صورت بود دیگه. وقتی جریان بیش از حد عبور میکنه، سیم ذوب‌شونده فیوز قطع میشه، این سیم قطع میشه و جلو آسیب رسیدن به تجهیزاتی که توی مداره رو میگیره. حله؟ پس مهندسین عزیز فهمیدیم که فیوز یک تجهیز ساده اما فوق‌العاده هوشمند و فوق‌العاده وفاداره، چون جون خودش رو برای بقیه تجهیزات فدا میکنه. بدنه محکمی داره، سیب ذوب‌شونده حساسی داره، درپوشایی داره برای اینکه بتونه راحت توی مدار به صورت سری قرار بگیره. یک سری مواد خفه کننده اطراف این سیم ذوب‌شونده بود که همه اینا با هم باعث میشن مدار و تجهیزات ما همیشه در امنیت کامل باشن. یادتون باشه فیوز ساده ترین اما وفادارترین تجهیز در صنعت برق. اگر دوست داری آموزش‌های بیشتری در مورد تجهیزات برق و تابلوهای صنعتی ببینی، رفقا حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید، زنگوله رو بزنید که اولین ویدیو که بارگذاری میشه اون رو به عنوان اولین نفرات ببینید. ویدیو رو سعی کنید برای دوستانتون اگر دوست داشتید بفرستید، لایک کنید و انشالله که موفق باشید و این ویدیو به دردتون خورده باشه. یا علی.